ای کاش زندگی به مثل عالم فوتبال می بود. شوخی ها را پس می دادیم و غم ها را اودر می زدیم. از سیگار و عرق و زنا زشیته می کردیم. از وطن دور بودن و غریبی را زمین نمی کردیم. شپتل و مستیرو کلا پودکه را آرت می پرتفتیم. پتین کردن و گرانیستا گذاشتن را کراسنی کارتوشکا می دادیم. با دستگیری یکدیگر در وطن خود کار می کردیم. در نتیجه شیطان را ضربه کنجی مانده پریکلند گل می زدیم و در آخر زندگی را چمپیون می ساختیم. 3 ساله غریبم، از جان بیزار و به مردن قریبم. غریبی مرا جدا کرد از خویش و نزدیکم. از آغوش مادر و از مهر فرزند بی نصیبم. یاد کردم شوربای کدوداری و چمه، هم گریه و هم خنده های بچمه. ای غریبی لعنت به تو، ندیدم راه گشتنای بچمه. هم لختک بازی و هم درگویی های دخترچمه. ای خویش و تبار تنه نکنید و چمه، به یکه گفته نرنجانید دلی خواهرچمه. بهاران شد قطره بارانای، غریب بچه در کوچه ها سرگردان و حیرانای. تلاشی غریبی برای یک برده نانای، هر کسی در اوضاعی غریبای، یا بیدین یا بی ایمانای. غریبان رو خداوند همیشه نگهبانای، دعای مادر هم دارو و هم درمانای. شنیدن آواز فرزند راحت جانای، در غریبی جان دادن فخر هر یک مسلمانای. زندگی زندگی مرا آوردی غریبی، غریبی غریبی گم کردم جوانی. جوانی جوانی وای از دست عشق ارمانی. قامتم خم کرده زندگی، ایار جانیم جدا کرده غریبی. غریبی نداره راحت جان، گرچنده باشی تیر و طوفان. یک روزی غریبی مثل یک سالای، در دل ما همیشه یک سوالای. چرا در وطن یار و دوستان بسیارای، اما در غریبی حتی دوستی جانی ای تو گریزانای. غریبی مثل یک غارای، برای فرود بردن ما همیشه تیارای. سخنای من در وصف غریبی بسیارای، اما برای ایجادش وقتی زیاد در کارای. کسی در سخنم طرفدارای، یا برادر یا خواهر جانای. ای غریبی مرا رنجور کردی، دور ای مادر و بی وطن کردی. ای دوست از کوچه غریبان گذر کردی، چرا به حال من افتاده نظر نکردی؟ گرچنده که نظری تو به ما نرسید، اما آن طعنه تو به جان رسید. خواستی مرا در غریبی رنجور سازی، اما تیرت به نشان نرسید. کسی به غریب ضرر رسانید، هیچ وقت به مقصد نرسید. در غریبی شدم شاعر، چون که دانستم قدر هر یک مسافر. سخن کردن رو آموختم از شاعران معاصر. غریبی عیبی ما نه، بلکه بوده عیب تقدیر. اکنون می جنبانم تقدیر، هم پیر و هم تدبیر. کسی گپی مرا گیره، نرنجانه دل شخصی غریبه. این شعرها تازه ایجاد به خاطر برادر و خواهر اهل نجات. از نام کانال اشک غریب با امر تقدیر و نصیب. غریبان برکت در کشلیکاتان، حرکت در کارهای خیرتان. یک تن صد شوه خاک گیرین زر شوه، همیشه آزمونا بسیارتر شوه. مهر مردم به یکدیگر زیادتر شوه. به حولا گفتن دهان شیرین نشود، دعا را زیادتر کنید این سیزن کارا بسیارتر شود.